هفتم مرداد ماه 1370 تیم قدرتمند چینی که در فصل قبل به مقام قهرمانی آسیا دست یافته بود، یک بار دیگه در فینال این رقابت‌ها رویای جشن قهرمانی رو در سر داشت. اما آن سوی میدان نماینده پر افتخار ایران با سرمربیگری اسطوره‌اش منصور خان پور حیدری پا به میدون گذاشته بود تا با ترکیبی پر از ستاره‌های ناماشنا برای باشگاه پر افتخار استقلال ستاره دیگری به ارمغان بیاره. آبی پوشان بعد از اون که تو مرحله گروهی صدرنشین شده بودن، توی نیمه نهایی با دو گل تیم پلیتا جایای اندونزی رو شکست دادن. ورزشگاه ملی بنگلادش و در حضور 20,000 تماشاچی، احمد رضا عابدزاده، رضا حسنزاده، شاهین بیانی، مهدی فنونیزاده، امیر موسوینیا، امیر قلعه نوعی، صادق ورمزیار، مجید نامجو مطلق، شاهرخ بیانی، صمد مرفاوی و عباس سرخاب 11 ستاره استقلال توی این بازی بودند و منصور خان پور حیدری با تجربه یک بار قهرمانی در آسیا به عنوان بازیکن، حالا به عنوان سرمربی به دنبال کسب این افتخاره. در دقیقه 22 سانتر دقیق مجید نامجو مطلق از روی یه ضربه ایستگاهی با ضربه چکشی رضا حسنزاده به گل اول استقلال تبدیل شد. چینی ها اما در ابتدای نیمه دوم از روی یک ضربه کورنر و پس از چند بار دفع توپ توسط مدافعان استقلال به گل رسیدن و بازی رو به تساوی کشوندن. در نهایت در دقیقه 75 صمد مرفاوی بعد از اون که ضربه اولش با ایستادگی دروازه‌بان چینی مواجه شد، با سماجت به سمت توپ یورش برد و گل قهرمانی استقلال رو به ثمر رسوند. صمد مرفاوی با این گل شش گله شد و عنوان آقای گلی مسابقات رو هم به دست آورد. حالا هفتم مرداد برای استقلال و هواداران پرشورش تنها یک تاریخ نیست، روزی به یاد موندنی. روزی به یاد موندنی که تا ابد در دستان کاپیتان شاهین بیانی دیده خواهد شد. روزی که ستاره دوم استقلال متولد شد.